از تعریف و تمجید از این سویچ بگذریم و بریم سراغ کانفیگ و بریم اول سناریو رو ببینیم. دوستان این سویچی که الان ما داریم کانفیگ میکنیم برای یک سناریوی ریل لب نیست و قراره زیر بار باشه. این الان بخشی از دایاگرامی هست که ما ترسیم کردیم. عملا ما توی این دیتا سنتر ترافیک نورس تو ساوثمون خیلی زیاد هست، ولی ایست و وستمون اونقدر، یعنی بین سرورهامون اونقدر بالا نیست و عملا سرویس هایی مثل سرویس IPTV، مثل بحث تلفن، اینترنت و بحث دوربین مداربسته، نزدیک چند صد دوربین مداربسته و یه سری ترافیک دیگه هست که به واسطه کور سویچ های ما مدیریت میشه. ما لایه اگریگیشن هم اینجا داریم، یک لایه مخابراتی داریم که حالا تجهیزات هواوی و LTE هواوی هست و وایرلس کنترلر داریم. سویچ های 3850 برای لایه دیستریبیوشنمون داریم که همه میان و روی این کور سویچ های ما تجمیع میشن. خب اگر بخوایم بریم ببینیم در عمل چی به کجا وصل شده، این عملا بخشی از پورت مپینگ ما هست که اگر بخوایم کور رو بریم و نگاه بندازیم بهش، میبینیم که رک 3 و 4 به همدیگه وصل هستند و پورت مپینگمون هم اگر بخوایم در نظر بگیریم، کور 1 به واسطه اسلات 5 که همون لاین کنترل سوپروایزر هست وصل شده به کور 2، پورت 4 و 5 روی سوپروایزر ها. عملا این وضعیت پورت مپینگمون هست. ما میخوایم فعلا فقط اون پورت چنلمون رو روی سوپروایزر ها کانفیگ کنیم. خب اگر بخوایم برای اینکه براتون جا بیفته یه نگاهی هم بندازیم، این الان تصویر لایو هست که از یک دوربین PTZ من اونجا دارم، دقیقاً زیر این روترهای 1001X مون ما دوتا کور سویچ داریم. همین سویچ های 5609E هست. این لاین کنترلیمون هست، اون ماژول سوپروایزریمون هست که میبینید و یه 16 پورت تنگیک هم روی هر سویچ روی اسلات دوش داریم. بریم روی سویچ ها. به واسطه یک سروری که تو اون کمپس هست من وصل میشم به سویچ هامون. ارتباطمون به واسطه پورت کنسول و سریال نیست و SSH من پیشتر کانفیگش رو انجام دادم. نام سویچ ها هم که میبینید مطابق همین نیمینگی که اینجا در نظر گرفته شده بود، کور سویچ 1، کور سویچ 2. اگر بخوایم کار رو شروع کنیم، اول از همه باید یک سری موارد رو چک کنیم و بعد بریم سراغ کانفیگ VSS. اول از همه بحث ورژن رامون هست و iOS. رامون زیاد مهم نیست، حالا میشه توی ورژن های استیبل خود سیسکو هم باشه اوکیه، پس ما ازش صرف نظر میکنیم چون روی این دوتا سویچ هم ورژن نیست رامونشون، ولی بهتره به هر حال اگر حالا تایمش بود و خواستین حوصله به خرج بدین، رامان رو هم ورژنش رو یکی کنید. ولی میگم این جزء باید ها نیست، ولی iOS جزء باید هاست. باید جفت سویچ از یک ورژن iOS استفاده کنم. من یک شو ورژن میگیرم اینجا، میبینیم که اینجا 12.33i13 هست. عملا ریلیز iOS و سال 2014 هست. روی کور سویچ دوممون هم اگر بخوایم این نگاهی بندازیم، میبینیم دوباره اینجا 12.233i13 رو داریم، ریلیز 2014، ولی ورژن رامنمون همونطور که میبینید متفاوت هست. مشکلی به وجود نمیاره چون جزو ورژن های اپروف هست. من توی وبسایت خود سیسکو چک میکردم، این رو با هم چک کردیم. خب میریم سراغ کانفیگ. قبل از اینکه بریم سراغ کانفیگ، یه مورد دیگه هم هست که باید حتما چک کنیم، آیدنتیکال بودن
ماژول هامون هست. یعنی عملا لاین کنترلی هایی که روی چسیسمون هست باید مثل هم باشه، نه از نقطه نظر حالا لاین کارت مثلا این الان 6716 10 گیگ هست که از همون ماژولای X2 بزرگ میخوره. روی اسلات شماره 5720 10 گیگ رو داریم. روی ماژول 6748 SFP داریم که 48 پورت SFP به ما میده. یه شو آی پی اینت بریف هم بگیریم که براتون جا بیفته. این ماژول های 16 تا ماژول 10 گیگمونه. اینجا ما بحث سوپروایزر و لاین کنترلیمون رو داریم که یه آی پی هم روی پورت 53 است. 54 و 55 رو ما کار داریم تو اون بحث اتر چنلمون میخوایم ازش استفاده کنیم و 48 تا پورت. اینجا هم دقیقا به همون صورت اگر من یک شو ماژول بگیرم میبینیم که دقیقا همون مواردی که اونور با هم دیدیم رو داریم میبینیم. عملا آماده ایم که بریم برای بحث کانفیگ. ببینید تو بحث کانفیگ خب کورسویچ شماره 1 اول از همه یک ویرچوال دامین که ما اینجا ویرچوال دامین 100 رو به عنوان یک دامین مشترک بین دو تا سویچ رو در نظر میگیریم. کانفیگش رو میزنیم، یه پیغامی به ما میده، میگه که آقا این بعد از این که کانورت بشه، یعنی یه دستور سویچ کانورت مود داریم که این رو بزنیم عملا سویچ کانورت میشه و میره پیر خودش، جفت خودش رو که کورسویچ شماره 2 هست رو باش نگوشییت کنه و آماده بشه برای این که به صورت اینتگریت شده بیاد بالا. بعد از اینکه این کامند رو زدیم باید سویچ 1 رو مشخص کنیم، پرایوریتی سویچ ها رو مشخص کنیم. من سویچ 1 رو پرایوریتیش رو میذارم 110. اینجا پرایوریتی بالا به معنای اینه که من میخوام سویچ 1 مین باشه و سویچ 2 اسلیو باشه توی VSS، یعنی عملا سویچ 1 ما مین بشه. به موجب اینکه این دوتا VSS شدن دیگه اینور شما موقعی که اسم سویچ رو میبینی میزنه کورسویچ 1، تمام کانفیگوریشن های سویچ 1 میاد میشینه روی سویچ 2 و به عنوان یک چسیس اینتگریت شده با یک عملا میشه گفت دیتا پلین مشترک آماده سرویس دی هست. میریم پورت چنل رو کانفیگ کنیم. پورت چنل 1 سویچ ویرچوال لینک 1 این رو براش در نظر میگیریم، نو شات و اکسیت. مرحله بعدی اون اینترفیس هایی هست که ما میخوایم به عنوان لینک ارتباطی ما بین دو تا سویچ کانفیگ کنیم. همونطور که من گفتم اینجا توی اکسل هم با هم دیدیم، از شاسی شماره 1 کورسویچ 1 ماژول سوپروایزری که اینجا 5 هست، پورت 4 و پورت 5 آیدنتیکال وصل شدن به پورت 4 و 5 ماژول شماره 5 سویچ شماره 2. این تو رک 3 هست و عملا این تو رک 4 هست. حالا اشتباه شده، این R4 و R4 باید در نظر بگیریمش. خب این رو من زدم، رنج گرفتم که دیگه حالا نخوام دونه دونه برم بزنم. میذاریمش توی چنل گروپ مود وان. خب کار ما اینجا تموم شد با کورسویچ 1مون. حالا بریم سراغ کورسویچ 2مون. دوباره ویرچوال دامین رو کانفیگ میکنیم. محیط گلوبال باید بریم. ببینید عدد این باید آیدنتیکال و یکی باشه. اینجا باید مشخص کنیم که شما، یعنی داره بهش بگیم که تو اسلیو هستی و شماره 2. پرایوریتی ها رو مشخص کنیم، بهش بگیم سویچ شماره 1 پرایوریتیش بالاتر هست، ارشد به تو، و شما هم اسلیو هستی یعنی کورسویچ شماره 2. خب میایم بیرون. دوستان فقط این اینترفیس پورت چنل 2 رو اگر من یکم میزدم مشکلی نداشت، و فقط برای اینکه من بعداً توی تیشوت و اینا به مشکلی نخورم من اینها رو 2 نظر گرفتم.
خب این انجام شد. رنج میگیریم دوباره اینترفیس ها رو همونطور که گفتم و گروپ دو آن عملا اومدم بهش این پورت چنل رو اینجا معرفی کردم. گفتم من این پورت چنلی که ساختم به عنوان پورت چنل 2 این دوتا اینترفیس داخل این پورت چنل هستند. نو شد. به موجب اینکه این کار رو انجام دادین یه دستور رایت میزنیم برای این دوستان. دو رایت هم اینجا بزنیم. دیگه باید بریم بحث کانورت کردن اینها به VSS و ویرچوال عملا سویچینگ سیستم. این رو باید تو قسمت مود پایین‌تر بزنیم. خب ویرچوال استندالون که همین وضعیت کنونیشه. اگر موقعی که VSS هست ما استندالون رو بزنیم برمیگرده و عملا جدا میشه از پیر خودش. خب اینجا اینو میزنیم. به ما میگه که آقا اگر این کامند رو بزنیم نیمینگ و این بحث اینترفیسات و تمام این مسائل جابجا میشه. داره توضیحات اولیه رو میده. ما اینجا یس رو میزنیم میگیم مشکلی نداره برو جلو. اینجا هم همینطور سویچ کانورت مود ویرچوال. بله دوستان من یه ویدیوی دیگه تهیه کردم چون اینو باید بهتون بگم که ما همونطور که گفتم به واسطه SSH وصل هستیم به این دوتا سویچ و الان عملا این سویچ ها میرن تو فاز ریستارت شدن. اینجا سوال میپرسن که حالا یس جوابش میرن تو فاز ریست شدن دیگه. اما ارتباطمون رو با این دوتا سویچ از دست خواهیم داد. بله میبینیم که ارتباطمون از دست رفته و این دوتا سویچ ریست شدن. من یه ویدیوی دیگه تهیه کردم اون رو هم میتونید تو همین صفحه پیدا کنید. تون بحث وقتی که پورت سریال به سویچ ها متصل هست و بوت شدنشون رو وقتی سویچ ها دارن بوت میشن رو میتونید ببینید. دقیقا مثل همون حالا چیز خاصی ندارن قسمت بوت شدنشون ولی الان نمیتونیم چون به واسطه SSH وصل بودیم. حتما اون ویدیو رو ببینید که متوجه شین که موقعی که این دوتا میخوان این دوتا عملا پیر میخوان مستر و اسلیو رو پیدا بکنن ببینن چی به چیه کی به کی یه سری لاگ و اتفاقات جالبی میفته که ماست سی حتما ببینید. من پاوز میکنم که تایممون نره. به موجب اینکه سویچ ها اومدن بالا ادامه کار رو با هم میریم. خب در حال حاضر همونطور که میبینید سویچ های ما اومدن بالا. من عملا یعنی به عمد پینگی که داشتیم رو گذاشتم. ببینید IP 10239 که سویچ اسلیومون بود الان دیگه آن ریچیبل شده. 10238 پینگ داره. بریم روش ببینیم چه خبره. دیگه عملا ببین من به اینم دیگه نمیتونم SSH بزنم. بریم ببینیم چه اتفاقی افتاده. شو سویچ رول. با این کامند میتونیم ببینیم که وضعیت چطوره. میگه آقا سویچ لوکالی که روشی آپه اولویتش بالاست اکتیوه و دوال اکتیو ریکاوری هم روش فعال نیست.
شو آی پی اینت بریف بگیریم ببینیم چه خبره. از میبینین که میتونم اینا رو ببینم و حتی من میتونم اینا رو ازشون استفاده کنم به صورت اینتگریت شده. من عملا تمام پورت های روی ماژول تنگیگم رو اومدم سلکت کردم به صورت رنج و میخوام نوشاتشون کنم ببینم چه اتفاقی میفته. خب دوستان ببینید ما الان میتونیم به طور کامل از سویچینگ کپاسیته شاسی دوممون استفاده کنیم، شاسی اسلیومون کنترلش کنیم. اگر شاسی شماره یکمون بره شاسی شماره دو، یعنی من به همین آی پی مجدد استش بزنم میتونم این رو ببینم. البته خب باید آی پی رو قطعا از روی پورت وردارم و به واسطه یک اینترفیس ویلن تعریف کنم، اون منطقی تره، ولی خب میتونم دسترسی پیدا بکنم به سویچم به واسطه حالا یک اینترفیس آی پی ست شده روی اینترفیس ویلن. و قابلیت هایی که VSS به ما میده علیرغم اینکه بک پلین رو کاملا یکی نمیکنه، مثل استک وایز دیتا پلین رو کاملا یکی میکنه، امکانه این رو میده که بتونیم از فول سویچینگ کپاسیتمون استفاده کنیم. قابلیت HA رو به ما میده و به ما کمک میکنه منیجمنت اینتگریتی داشته باشیم دیگه، بریم روی سویچ. از همه بهتر و مهمتر به واسطه پورت چنل، کانفیگ پورت چنل و لینک اگریگیشن میتونیم کاملا بحث اسپنینگ تری و مشکلاتی که تو لایه 2 داریم برای مثال وقتی میریم سراغ HSRP یا پروتکل های مشابه رو حل کنیم. درسته که پروتکل HSRP یک پروتکل لایر تری هست، ولی عملاً به واسطه لینک های مجزا سویچ هامون رو اومدیم یا روتر هامون رو اومدیم یکسان کردیم و از HSRP ویرچوال گیتوی استفاده کردیم. ولی اینجا دیگه این مسئله نداریم. اینجا الان از نقطه نظر لاجیکال این دوتا سویچی که فیزیکال دوتا چسیس جدا هستن یکسان شدن. کلیت داستان به این صورته و عملا ما میتونیم از این دو سویچ استفاده کنیم به صورت یکسان. امیدوارم که این ویدیو بهتون کمک کرده باشه تا دیده خوبی به واسطه این ویدیو از سویچ های 6500 و بحث VSS پیدا کرده باشین.